سلام علیکم، چطوری؟ موهامو فر کردم که با یه حالت متفاوت تری بیام ویدیو بگیرم. الان آرایش میکنم که حاضرشم برای اینکه ویدیو بگیرم. گفتم تا اینجا بیام یه نکته به درد نخور بهتون بگم. دیدی وقتی ما انسانا میخوایم که به هر حال به این ور این ور نگاه کنیم میتونیم که چشمامون رو اینطوری کنیم. جغد نمیتونه این کارو بکنه. واسه همینه که اینجوری گردنشو میچرخونه، چون که نمیتونه چشماشو بچرخونه. شاید فکر کنی که جغد میتونه 360 درجه یعنی کامل سرشو بچرخونه، اما نه، جغد فقط میتونه 270 درجه سرشو بچرخونه، نه 360 درجه کامل. تا فکت به در نخوره بعدی، بدرود.